سنیان دین جمله سر به کف، دشمنان دین آمدن به صف، جملگی به پیش خط احمدی، وعده شما عدم بردگی. سیف ذوالفقار با قوای خیش، سوی حق به پیش، سوی حق به پیش. عزت و شرف در پیام حق، رنگ بت شکن در کلام حق. صحنه جهان مرز خون توست، سیرت رسول رهنمون توست. خفته تا به که نعره ها خموش، سوی حق به پیش، سوی حق به پیش. عزت شما خط مقدم است، پشت به دشمنان مرگ غیرت است. همت و عمل باشد این هدف، بانگ مؤمنان عزت و شرف. کن تو سرنگون با شعار خویش، سوی حق به پیش، سوی حق به پیش. دشمن تو در تاب و در تب است، خصم دین چو شیطان غبغب است. یک چیز در زندگی مسلمانان فراموش شده و همون چیزی که فراموش شده اونها رو ذلیل کرده، دشمن و وادار کرده